سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. شنیدین از قدیم گفتن ما تحتی که خارش میکنه خودش سفارش میکنه؟ این حکایت گندگوز منطقه ماست. کشته شدن 10 نفر در حمله بامداد امروز پاکستان به روستای مرزی در خاک ایران. در این حادثه 3 تا زن کشته شده و 4 کودک که اینا اتباع غیر ایرانی هستن. خب خدا رو شکر، دست شما درد نکنه جامعه. موشک خوردن خدا رو شکر داره. حالا اگه ساختمون مجلس تو بهارستان یا کاخ ریاست جمهوری تو پاستا رو زده بودن باز یه چیزی. جمهوری اسلامی ایران خواستار توضیح فوری مقامات پاکستان درباره حوادث بامداد امروز در روستای مرزی اطراف فراوان شد. ول کنین دیگه، بس این همه خشونت. پدرشون رو در آوردید که من خواهش میکنم حداقل اون فوری بودن توضیح رو بیخیال شین و به یه توضیح خالی اکتفا کنید. حمله موشکی بامداد امروز سپاه پاسداران انقلاب اسلامی واکنش‌های مردمی هم داشته. اینقدر خوشحال و مسرور بودم که در پوست خودم نمی‌گنجیدم. هم در خودش نمی‌گنجیده. واقعا هم مردم حق دارن خوشحال باشن. همین که وسط این موشک‌بازی‌ها به هیچ کدوم از هواپیماها و کشتی‌ها و قطارهای خودی آسیب وارد نشده، باید جشن ملی برگزار کنن. عکس‌های پیشرو مجید آقادزایی، تاجر معروف کردستان عراق که در حمله موشکی سپاه پاسداران کشته شد، در کنار یک خاخام صهیونیست در سرزمین‌های اشغالی منتشر شده. عناصر اطلاعاتی جمهوری اسلامی تنها نیروهای امنیتی جهان هستند که به جای GPS و پهباد و ماهواره‌های جاسوسی اهداف ترورشون رو با فتوشاپ شناسایی میکنن. این اینکه تو مسابقه تیراندازی اول شلیک کنی بعد هر جا خورد بری سوزن پرگار بذاری اونجا رو سیبیل بکشی. وزیر خارجه حکومت طالبان از جمهوری اسلامی و پاکستان خواسته خویشتن‌داری کنند. اون اوایل که طالبان دوباره برگشته بود یه سری ارزشی داشتن تطهیرشون میکردن که نه اینا عوض شدن، ولی الان دیگه برعکسه. طالبان باید واسه مردم افغانستان جمهوری اسلامی رو تطهیر کنه. یعنی واقعا اون که بهشون نریده بود جنبش اصیل منطقه بود. کشته شدن 5 عضو ارشد سپاه در سوریه. وزیر خارجه جمهوری اسلامی این حمله رو ناشی از به گفته او شکست اسرائیل در غزه عنوان کرد. خوبه اینا فوتبال رو اختراع نکردن، اگه الان قانون فیفا اینجوری بود که هر تیمی گل بیشتری بخوره برنده است. دوست داشتید که بتونید تو غزه باشید؟ خیلی یکی از آرزوهامه که بتونم یک روزی برم فلسطین. یه جوری حسرت میخوره انگار غزه رفتن ویزای شنگن میخواد. خب پاشو گم شو برو دیگه، مریخ که نمیخوای بری. غزه سختته؟ اوکی. یمن، سوریه، لبنان. اصلا حمله به عین الاسد مسئلهش این نبود که چه تعداد نظامی آمریکایی تو این حمله کشته میشوند. پس واسه این بود که ببینید چه تعداد سوسمار و شتر کشته میشن. لعنتی‌ها یه جور بیابونای عراق رو با موشک شخم زدید که الان تو خاکش میشه راحت کشاورزی کرد. حالا آمریکایی‌ها اعلام کردن 110 نفر نام 100 و چند نفر ضربه شدید مغزی شدند. اونجا آمریکایی‌ها که تلفات خودشون اعلام نمی‌کنن، همون موقع اعلام شد که تلفات اعلام نمیشه. اعلام کردن که اعلام نمی‌کنن. خب اگه قرار بود اعلام نکنن که کلاً از اول همینم اعلام نمی‌کردن. کدوم ابلهی اعلام نکردنشو اعلام میکنه آخه؟ از سال 1945 که آمریکایی‌ها پیروز جنگ جهانی دوم بودند، هیچ پایگاه نظامی آمریکا توسط یک کشور مورد حمله قرار نگرفت مگر اینکه آمریکایی‌ها پاسخ خرد کننده دادن بهش. خب شما خودتون به خودتون چنان پاسخ خرد کننده ای دادید که اونا اصلا دیگه نیازی به پاسخ نداشتن. پاسخ چی رو بدن؟ دشمن چه واکنشی نشون خواهد؟ هر غلطی میخوام بکنم هیچ مشکل نیست، مهمم نیست.
و مشتمون پره الحمدلله. شما مشتتونم عین مغزتونه. اگه به اون میگید پر که خب بله مشتتونم پر محسوب میشه. بعضی وقتا این شکل از مقاومت ایدئولوژیک زندگی مادی ما رو، روزمره ما رو به خطر میندازه. دلار گرون میشه، مایحتاجمون گرون میشه، ممکنه ما هدف موشک قرار بگیریم. مگه فقط یه غزه است؟ لبنان هست، فلسطین هست، یمن هست، سوریه هست، هشت شعبیه هست. ماشاءالله هرچی تروریست تو منطقه است رو به سرپرستی قبول کردین. خب اگر شما خمس و زکات میدادین فقیری تو جامعه باقی نمیموند. چند درصد ما خمس میدیم؟ چند درصد اونهایی که مشمول زکاتن از جمله کشاورزا زکات میدن؟ راست میگه. شما میدین؟ اگه مردم خمس و زکات میدادن هیچ فقیری باقی نمیموند بین آخوندا. و الان کم کم یکی یه دونه شاسی بلند زیر پاشون بود. ولی خب مردم ممکنه معتقد نباشن به این چیزا. کاش حداقل شما اختلاسگرای چفیه پوش که نماز روزه هاتون ترک نمیشه خمس و زکات پولایی که میچاپینو میدادین. مالیات که میدیم آقای دکتر. اشکال نداره، مالیات حق شهروندیه، خمس حق دینیه. شما اتریش هم باشید باید مالیات بدید. با این تفاوت که توی اتریش مالیاتشون تبدیل به جاده و اتوبان و مترو میشه، تو ایران تبدیل به بیلبورد مرگ بر آمریکا و نقاشی خواهرم حجاب تو لنبه بیشتر زندگی بهتر. آیا زمان اون نرسیده که ایران هم سلاح اتمی داشته باشه یا یک آزمایش اتمی انجام بده حداقل؟ حداقل. حالا نیست از همین سلاحایی که الان دارید موشک خیبر و تانک حیدر و ضد هوایی اکبر و زیر دریایی غضنفر و بقیه خیلی درست و دقیق و بجا استفاده میکنی؟ آدمی که عرضه رانندگی نداره تو پارکینگش بنز باشه یا پراید فرقی میکنه مگه؟ فرود موفقیت آمیز فرودگر اسلیم ژاپن این کشور رو به 5مین کشور جهان تبدیل کرده که روی ماه فرود اومده. چیه بابا خیلی کار گنده ای کردن؟ ما نیم قرن پیش عکس امام انداختیم رو کره ماه. الان نبین که تو 1400 سال پیشیم. 50 سال پیش ما آینده رو به رخ میکشیدیم. همه کشورهایی که در پاویون زده بودن در اکسپو دوبای آینده رو به رخ کشیده بودن. تنها کشوری که داشت پسته میفروخت و نمیدونم خرما میفروخت و اینا جمهوری اسلامی بود و گذشته‌شو داشت نشون میداد. باز دمشون گرم داشتن گذشته رو نشون میدادن. چون همون یه جا آبرویی هم که بین بقیه کشورها داریم مال همون موقع است. خدا رو شکر به جای گذشته حال رو نشون ندادن، وگرنه باید روغن بنفشه و شاش شتر و پشکل خر و مغلوبه و کرونایاب مستعان میفروختن اونجا. و نمایشگاه بین‌المللی گردشگری تهران در حالی قراره برگزار بشه که خوراک و صنایع دستی از اون حذف شده و درباره حضور گروه‌های موسیقی هنوز تصمیمی نهایی گرفته نشده. خب طبیعیه دیگه. وقتی وزیر گردشگری تو توالت‌های بین راهی پلاس باشه، تو نمایشگاهش هم بعد آفتابه و سیفون و کاسه توالت به نمایش بذارن، به جای موسیقی هم صدای گوز پخش کنن. بنگلادشی‌ها یه هفته تعطیل کنن هیچ کاری انجام ندن، جهان دیگه لباس زیر نداره. ویتنامی‌ها یه هفته تعطیل کنن کار نکنن، جهان کفش نداره. چینی‌ها که اگه یه هفته تعطیل کنن که بدبخت میشیم. ما ایرانی‌ها اگه کلاً یه هفته تعطیل کنیم هیچ کاری انجام ندیم، هیچ اتفاقی نمیافته. چی گفته هیچ اتفاقی نمیافته؟ شما فقط یه ایران خودرو و سایپا رو اگه یه سال تعطیل کنی نصف این مکانیکی‌ها و کفن فروش‌ها و سنگ قب فروش‌ها و غسال‌ها و سردخونه‌ها ورشکست میشن. اصلا چرا راه دور بریم؟ خدایی نکرده فقط اون حوزه علمیه توی قم اگه بسته شه، اینجا تو لندن همه ما نون خوردن میافتیم از بیسوجگی. و این مراسم حکومتی موسوم به جشنواره فیلم اماره که در اون برای اولین بار جایزه‌ای با عنوان خنجر یمنی اهدا شده. تو جشنواره فیلم خنجر جایزه میدین؟ خوبه دیگه، از این بعد کمربند انتحاری بلورین، طناب دار طلایی و شلاق افتخار هم اضافه کنید به جوایز که همه چیزتون به هم بیاد. جشنواره بین المللی شعر مقاومت با عنوان قافیه‌های پیروزی در دمشق برگزار شد. قافیه‌های پیروزی؟ قصیده‌های گندگوزی بهتر نبود؟ هنر یعنی باز این چه شورش و کمک می‌کنه، چه عذاب و چه ماتم است. دیگه در حد همون روزخونی هم نمیشه از این آخوندا توقع داشت. بابا حتی انگلام در طبیعت به دو دسته مفید و غیر مفید تقسیم میشن. مگه میشه شما اینقدر دم به درد نخور باشین؟ نمایش بزرگداشت مقام زن و یادبود شهید سلیمانی در پایتخت هند برگزار شد.
الان این دوتا چه ربطی به هم داشتن اصلا؟ حالا درسته خانوما دستپختشون خوبه و کتلت خوشمزه میپزن، ولی این دلیل نمیشه که. سردار سرفراز تو هرگز نمرده ای، جان را چو دل به حضرت جانان سپرده ای. شاعر گوش دراز یعنی چه نمرده ای؟ در عمر خود مگر کتلت نخورده ای؟ با حکم معاون شهردار تهران حسین بختیاری زاده که پیشتر مسئول بسیج دانشجویی دانشگاه تهران بود، سرپرست سازمان میادین میوه و تره‌بار شهرداری پایتخت شد. خب داریم میگیم مسئول بسیج، این یعنی مغز اندازه گیلاس، شعور در حد گلابی، از سیب زمینی بی‌آرتر، بادمجون دور قارچیدم که حتما هست. آدم از این مناسبتر واسه ریاست میوه و تره‌بار مگه داریم؟ تازه مطمئنم عین کرفس هم بی‌مزه است. وقتی از بچگی دلت میخواسته تو سیرک کار کنی ولی بابات گفته مداش و کنارش دلقک بازی رو هم ادامه بده، نتیجهش میشه این. مگه شما شغلتون این نیست که یه کاری بکنین آدما گریهشون بگیره؟ خب با این شیرین کاریا که آدم انش میگیره. خدایا این اسلام رو از دست مده ها نجات بده. خدایا بی زحمت اون از دست اونا که نجات دادی، بعدش هم ما رو از دست جفتشون نجات بده خواهشم. خدایا این مده ها رو از دست دکترا نجات بده. منظورت از دکترا همون دامپزشکاست دیگه؟ حاج آقا مزاح میفرمایند. این مزاح نبوده، اجابت مزاج بود. هنرمند اینجوری حرفشو میزنه. میذارن هم حرفتونو بزنید. دیدی که گفت زدم و کسی هم جلومو نگرفت. اوه فکر کنم آق داریوش بالاخره سرش به سنگ خورده، گفته بذار یکم هم از حق مردم بگم، از اعدام‌های ظالمانه، از مشکلات اقتصادی، از فقر، از اختلاس. همونجور که دستور دادید یک استادیوم فوتبال بسازن واسه این مملکت که خیلی هم واجب بود دیگه، استادیوم 100,000 نفری جوابگوی ورزش فوتبال ما نبود و خیلی کار پسندیده بود. من میخوام بگم تالار وحدت هم دیگه جوابگوی هنر ما نیست. همین؟ درخواست تالار؟ مردک یه جوری قیصرطور گفتی هیچ که جلومو نگرفت که به خودم من فکر کردم یه توپ انداختی تو صورت پرپکان، یه کشیدم قابونی تو گوش بزرگترش. ممنونم از شما به خاطر سفرهای افتادی که میرید. داریوش ارجمند بازیگر است که از ابراهیم رئیسی به خاطر سفرهای استانیش قدردانی میکنه. دیگه فقط اسم تو رو تنها در یک حالت میشه گذاشت، هنرمند. اونم اینه که در کنار هنرهای نمایشی به هنرهای مالشی هم بگن هنر. سینماگران حضور آقای رئیسی در جمع داوران جشنواره فیلم فجر را عجیب و بی سابقه می‌دانستند. ذوق زده شدیم حضور شما، ما رو یهو تو وضعیت انپاس گذاشتن. وضعیت دقیقاً همینه که گفتی، انپاسه. همه یکی یه دست گرفتید یه گاز میزنی پاس میدین بغل دستی. رئیس جمهور گلچینی از فیلم‌هایی که قرار است در جشنواره به نمایش در بیاد رو هم دید. خود شما هم فیلم می‌بینید؟ حاج آقا پارسال جشنواره اومدن اینجا فیلم دیدن. آخه این با 6 کلاس سواد از هنر هفتم چیزی میفهمه که براش فیلم گذاشتیم؟ تام و جری، باب اسفنجی چیزی پخش میکردیم بفهمه. خب حساس باشین روی ناله دیگران. خب مرد حسابی جای این که حساس باشی بکش بیرون که کسی ناله نکنه. رئیسی امروز گفته جهان از پیشرفت‌های کشور با وجود تحریم در شگفته، به قله نزدیکیم تا قله راهی نمونده. واسه فتح اورستش هم 8 تا 10 هفته زمان لازمه. شما 44 ساله دارید از چی بالا میرین که هنوز به نوکش نرسیدین؟ از افتخارات نظام اسلامی آزادی بیان و آزادی قلم هست، آزادی فکر، آزادی اندیشه و عقیده. آزادی اندیشه؟ همونی که مردم سالهاست دارن میگن با ریش و پشم نمیشه؟ آزادی اندیشه با ریش و پشم نمیشه. آزادی اندیشه با ریش و پشم نمیشه. آزادی اندیشه تازه فقط یکیشه، دریا و ساحل و کوه، جنگل و دشت و بیشه، فرهنگ و اقتصاد و هنر، تاریخ و ریشه، نجات هیچ کدومش با ریش و پشم نمیشه.
کسانی که میخوان با فکر نادرست، با قلم زهراگین امیدها رو تبدیل به ناامیدی کنن، میخوان آزادی رو مخدوش کنن، خب نباید اجازه داد که اینا بخوان آزادی رو از بین ببرن. گل بگیرن اون آزادی اندیشتو که فقط انا اول اندیشهشو میفهمی. مردک میذاشتی فعل جمله قبلیت منعقد بشه بعد تهدید کنی. مرز فرهنگی کشور مثل مرز جغرافیایی که باید مرزبانی بشه، مرزهای فرهنگی هم باید مرزبانی بشه. مرزبانی؟ وسط شهر دانشمندتون رو میزنن، داعش تو روز روشن عملیات میکنه، پمپ بنزیناتون رو هک میکنن. این مرزه؟ این درزه. 845 میلیارد پرسش 162 میلیارد و 170 162 میلیارد و 17 نه پرسش ما 16217 17088 تا بوده 880 تا بوده. هنوز داره عوض میکنه، هنوز داره. الان فهمیدم ارزشی‌ها چرا به این لقب تانک انقلاب دادن. یه تنه از رو هرچی عدد و ریاضی و آمار رد شد رفت. البته اینو نباید زیاد مسخره کنیم. بهونه دستش بدیم فردا برمی داره واسه یه دومادش یه حکم مشاور شهردار تهران در امور ریاضی و شمارش اعداد میزنه. رئیس مجلس در مراسم سالگرد شهدای آتش‌نشان حادثه پلاسکو گفت همین فرهنگ جهاد و شهادت که منجر به جانفشانی جوانان آتش‌نشان در حادثه پلاسکو میشه. شما به جای فرهنگ شهادت در مورد فرهنگ مسافرت و خرید پستونک اگر صحبت کنی بهتر نیست؟ به سرعت تو آتیش من رفتم رو پشت، یعنی همه آهنای داغ رو گرفتم خودم رفتم بالا. لابد بعدش هم کت و شلوار و کندی و لباس سوپرمنی تو پوشیدی و پشت به آتیش دلا شدی و با گوزت آتیش خاموش کردی. ما اونجا ثبت درجه حرارت حدود 500 درجه ثبت حرارت بوده. 500 لامصب نقطه ذوبش از نقطه ذوب نصف فلزات جدول تناوبی بالاتره. یعنی میبردنش ریختگری باشی آفتاب فلزی چیزی درست میکردن یکم به درد میخورد حداقل. بیش از 50% ساختمان‌های ناایمن بیمه شدند. مشکل ساختمون ناایمن بیمه نداشتنه که خیالتون راحت باشه ریخ رو سر مردم پولشو بیمه میده. الان مثلا توی داشبورد پراید پیراهن مشکی و حلوا بذارن تو صندوق عقبش هم سنگ قبر، ماشین خوبی میشه؟ برای دختردار شدن پنبه طبیعی آغشته به سرکه طبیعی سیب را نیم ساعت قبل از مجامعت داخل محبل و واژن بگذاره، سپس در بیاره. میخوای یکم گلکلم و هویج و سیر و خیارم بریزه که اگه بچه درست نشد حداقل یه دبه ترشی بار گذاشته باشن. همسر بعد از انزال شوهر به حد انزال برسه. داره پیچیده میشه دیگه یکم. دفترچه راهنما نداره؟ حداقل آرومتر بگو ملت بتونن جزوه بنویسن. مبحث حساسه، یه مثبت منفی اشتباه بشه ممکنه نتیجه عوض شه. این پامنبریای شما هم که عقل درستابی ندارن، باید اوپن بوک بچه دارشن. شوهر دخول عمیق نداشته باشه. نصف آلت یا 1/3 آلت کافی است. لعنتی دختردار شدن از امتحان آیین‌نامه نظام مهندسی هم سخت‌تره ها. پس عزیزان شب جمعه کرونومنت، خطکش، گونیا، نقاله و ماشین حساب مهندسی فراموشتون نشه. وضعیت همسر به پشت خوابیده، وضعیت شوهر به پهلوی چپ خوابیده. یکی به پشت یکی به پهلو؟ میشه با رسم شکل توضیح بدی؟ این یه مورد و من هر چور تصور میکنم از نظر فیزیکی امکان پذیر نیست. تا قبل از حاملگی همسر روزی 1 قاشق چای خوری دم کرده رازیانه بخوره، بیشتر نخوره. بیشتر بخوری چی میشه اون وقت؟ بچه زیادی دختر میشه؟ نهار عدسی یا گوشت گوسفند، آب گوشتی یا کبابی بخوره. اینو زودتر میگفتی. خب الان دیگه با گوشت کیلوی 800,000 تومان و کباب سیخی 150,000 تومان واقعا دختردار شدن از لحاظ اقتصادی به صرفه نیست. به همراه نهار و شام زن و شوهر لیمو شیرین بخورن. شوهر دیگه چرا؟ اون که نقش خودشو ایفا کرده رفته تموم شده پی کارش. لیمو خوردن و نخوردن اون چه اثری داره آخه؟ دوست از قلبم جا میگذارم. آخه
یه گوشه از قلب تو جا گذاشتی؟ چه جالب. اتفاقا این روزا مردم هم تا نگاهشون به قیمتا میفته گوشه ای از محتویات معده و رودهشون رو برای شما جا میذارن. چرا ورزشکار اومده یه ادعای عجیب غریب کرده که منم نمیتونم. مثلا اومده گفته زدن یه تعداد زیادی رو کشتن. نکشتن؟ نه خب نه، تا سند رو نبینم من به هیچ چیز رسانه اعتماد نمی کنم، به هیچ رسانه‌ای، اینوری یا اونوری. من نمیدونم کشته ها و کورشده های 1 سال پیش که این همه فیلم و عکس و مصاحبه ازشون هست و نمیتونی باور کنی. میگی سند میخواد، ولی بگن 1400 سال پیش فلانی رو فلانجا فلان جور کشتن، دیگه سند منت تعطیله. تو آمریکای لاتین مرسومه، اونا خیلی لایتن. یعنی مثلا سخنرانی رو خیلی حال بکنن، خانوما یه آغوش بهش هدیه میدن. دستشون وا کردن استamos aquí para regalarte un abrazo. ما اینجا وایسادیم یه آغوش به شما هدیه بدیم. گستموس سانتا لابرابیال. یعنی منم میخوام به شما یه بیلا هدیه بدم. یه آخوند مسلمان این هدیه شما رو نمیتونه قبول کنه. که هستیم حیف شد. راستم گفته. یه آخوند مسلمون فقط زنشو میتونه بغل کنه و با جنابشون. یهودی هم دارن میان جلو. گفت entonces nosotros le vamos a hacer un beso. گفت ایشون نمیتونه ما رو در آغوش بگیره، ما که میتونیم بوسش کنیم. اومدن جلو. چیز عجیبی نیست. خب به هر حال فرهنگ و باورهای مردم جهان با هم متفاوته. مثلا تو ایران گاو و مردم موجود بیشور و احمقی میدونن، ولی همون گاو توی هند کلی ارج و قرب داره. تو هم همینطور. گفت آخوندا به کسی بوس نمیدن. بعد دوباره این دختر هر کله هستی من حیف شد. حیف تو شدی که با این همه استعداد در نوشتن داستانهای سکسی و اروتیک به جای اینکه سناریو نویس فیلم‌های پورن باشی روزه خون شدی. ببین فهم یه پیرمرد سیاسی کلمبیاییه. گفت اینی که سرباز خمینی اومده اینم جوونه مثل شما، اینم مثل شما شهوت داره، اما خمینی به اینا یاد داده اول جلوی شهوتشون بیستن، بعد میتونن جلو آمریکا اسرائیل بیستن. والا اون بزرگوار خودش توی کتابای خودش از کامگیری با دختر 9 ساله هم نگذشته. چه جوری به اینا درس کنترل شهوت داده من نمیدونم. رئیس مؤسسه نشر آثار خمینی: طلایی ترین وجهه اندیشه خمینی نگاهش به زنان است. طلایی که البته نه اون طلایی رایج، همچین یه ذره کمرنگ متمایل به قهوه‌ای پررنگ. بانوان عزیز اومدن توی ورزشگاه، کیف دستی همراهشون بود پر از اشیایی که حالا وسایل شخصی خانم‌ها هستش و این قابل پرتابه توی زمین. یعنی الان 2 تا ریمل و سایه چش و رژ لبی که خانم‌ها تو کیفشون دارن خطرناکتر از اون بمب و نارنجک و ترق پیازیه که آقایون تو خشتکشون جاساز میکنن. چشاتون رو ببندید، فکر بکنید ببینید که آیا فردا میخواید برید ورزشگاه با زن بچه‌تون، آیا چی به ذهنتون میاد خطور میکنه؟ ولی اینجوری که تو با لذت چشاتو بستی، من فکر کنم توی تصوراتت به جای اینکه بری توی ورزشگاه رفتی توی باجناقت. درگیری، تنش، فحش‌های نامربوط. خب این چیزایی که تو میگی تو کوچه و خیابون و مترو هم هست. میخوای به جای ممنوعیت ورود به ورزشگاه ممنوعیت خروج از در خونه بذاریم واسهشون. مراجع و متدینین هم مخالف این حضور هستن. نگران اونا نباش. شما یه سهمی از پول فروش بلیط به بانوان رو اختصاص بده بهشون. از فرداش حضور زنان در ورزشگاه واجب شرعی میشه. مشروب سرو نمی‌کنن؟ نخیر. بله، در کشور آلمان کارخونه مشروب سازی لوله کشیده از تو کارخونه برده تو ورزشگاه. میتونید اینو شما آلمان، در آلمان بفرمایید یه مطالعه خفیف بکنید. حالا یه ورزشگاه تو کل ورزشگاه‌های جهان این کارو کرده، اونم واسه تبلیغات. شما یه لوله بکشید آب خالی برسونید به ورزشگاهاتون، تماشاگرها میرن توالت حداقل کونشون رو بتونن بشورن. در آمریکا و خیلی از کشورها داره سرو مشروبات الکلی الزامی است و دارن میخورن. قربان کجای کاری؟ مشروب اجباری؟ یعنی یکی وای میسه دم در میگه ها کن تو دستگاه، هر کی نخورده باشه میبرن شلاقش میزنن، بعدم زورزورکی عرق سگی و چیپس و ماست میکنن تو حلقه. من حداقل میخوام بگم 30-40 تا استادیوم جوانو بر حسب وظیفه‌ام مسئولیت داشتم رفتم. نمیخورن اصلا به هیچ عنوان. اینایی که ما اینا رو از کجا ما در آوردیم؟ کجا میبرن شما رو اینا رو؟ والا این سوال ما هم هست که این اراجیف رو از کجا در میاری؟ نگو خودت هم در جریان نیستی. یه خانومی با مو بلند داره انگار لس آنجلس داره
داره قدم میزنه تو شانزلیزه. از لس آنجلس تا شانزلیزه با هواپیما 10 ساعت راهه. چجوری یکی که انگار لس آنجلس آمریکاست داره تو شانزلیزه فرانسه قدم میزنه؟ از این ور به اون ور با موهای بلند یه کلاه گذاشته و تمام دوربینا دارن اینو میگیرن. خب بابا این پخش میشه، قربون شکل بدم، میره اون ور دنیا نگاه میکنن. اونور دنیا انقدر از اینجور خانوما دیدن که عادی و نگاه کردن نداره واسهشون. چیزی که ندیدن و اگه ببینن پشماشون میریزه وجود ابله‌های مثل توئه. بسته 20 این چی بود سند 20؟ دختر و پسر از مهد کودک با هم باشن تا بیان بالا فجایعی که در غرب اتفاق افتاده. ازدواج سفید چی بود؟ ببینید در این سند 20 گفته شهادت رو خط بزنید. ورزشگاه، فیفا، روحانی، سند 20، مهد کودک، ازدواج سفید، شهادت، دختر، پسر، یعنی عین اون آهنگ ساعت دیوار خونه آینه شونه بنیامین همینجوری یه سری کلمه رو گرفته دستش پشت هم بلغور میکنه. بابا این دیوونه رو یکی بیار برق بکشه بیرون، ما بریم با باقی برنامه برسیم. والله به خدا. هموطنان عزیز، خوش آمدید به این بخش خبری 23. خانم حاضر شدی؟ به نظرت اینجوری گیر نمیدم؟ عزیزم فصل انتخابات، هر چی دوست داری بپوش. راست میگی، صبر کن عوضش کنم. بریم عزیزم. فردای روز انتخابات. خجالت نمیکشی؟ اغتشاشگر فریب خورده. خیال کردی 4 فصل سال انتخاباته؟ اشکول سیاسی؟ ای بابا این وسط برای من چرا پیامک کشف ایجاب اومد؟ خواننده لس آنجلسی دستگیر شد. حکم حبس ابد برای متهم ردیف اول نون نیم، سرکرده باندی که دست به ترویج لاابالیگری فرهنگی در انظار عمومی میزد. فکر میکردید یه روز دستگیر بشید؟ نه اصلا فکرشو هم نمیکردم دستگیر بشیم. بار دیگر با اشراف اطلاعاتی نیروهای امنیتی اعضای این باند مخوف شناسایی و پس از ابلاغ حکم جهت تعیین کردن دوران محکومیت دستگیر و تحویل مقامات قضایی شدند. سلام. حال شما؟ چطوری؟ تو چطوری؟ چیکار می‌کردیم پشت استودیو؟ پشت؟ داشتی چی می‌خوردی؟ بابا چی؟ چیه این گوشه؟ این قهوه است. چی قهوه؟ قهوه داشتی می‌خوردی؟ آره قهوه. قهوه یا چایی؟ بابا قهوه دیگه. قهوه مشکل نداره. چای نخوری یه موقع. چطور؟ نه چای نخورید. هیچ کدومتون دیگه چای نخورید. بچه. چایی که نخوردی. چای دیگه خط قرمزه. چای دیگه الان خط قرمزه. چند وقت دیگه ممکنه چایی هم مثل کتلت اگه یکی عکس چای شیرین توی اینستاگرامش بذاره ممکنه بریزن دستگیرش بکنه. نه جدی میگم ممکنه. آره. قضیه جدیه. ندیدی مگه؟ نه. کنار خانواده محترمتون ان شاءالله خوش و خرم باشید. این ساعت‌ها فکر کنم میچسبه چای در واقع داغ سکته میکرد. ببینید چای کیسه‌ای هم به سرنوشت رؤسای جمهور سابقشون دیگه نمیشه اسم هیچی آورد. دیدی که الان مثلا روحانی هم حسن آقا هم رد صلاحیت شده برای یعنی همش میاد رئیس جمهور میشه یارو رو میندازنش توی فاضلاب، یعنی کلا هیچ جوری دیگه نمیشه ازشون استفاده کرد. بعد اون وقت تو در نظر بگی این اختلاس به این گندگی رو اینا فقط چای گفتنش رو ممنوع کردن، نه دیگه اصلا دیگه راجع به چای صحبت نکنید. چون اختلاس که مهمه. آخه ببین اینا اصلا اختلاس رو میدونی، اختلاس و دزدی و این فساد و جنایت ها رو با روش
بی توجهی کشنده ترین سلاحه باش برخورد میکنن. میگن انقدر چوس محلیش کنیم تا گوش بسوزه محلش نداره. راجبش حرف نزنیم. اینجوریه. صحبت نکن. بفرم. حضرت آقا من دیگه نمیتونم خاطره بکنم. اونی که 20 سال شرکتیست میاد میگه به من میگه تو خجالت نمیکشی از تقوا صحبت میکنی. بابا این که تازه اینم الان که فسادم رخ داده نگران اختلاس و فساد نیست. نه نگران پول مردم نیست، نگران امنیت شغلی خودشه. میگه من چه جوری بزنم به صحرای کربلا وقتی مثلا یه همچین اختلاسی رخ داده. به هر حال میگم دیگه بچه‌های نگاه خیلی ویژه‌ای دارن به موضوعات و بیشتر نگران خودشون هستن که یه موقع خدای نکرده از پول مفت خوردن نیفتن. دارم حق دارن دیگه. حق دارن. نباید در حال مردم که نباید حساس بشن. آره. زیادی حساسه. یهو میبینید که اعلام شد که 1000 میلیارد گم شده. یعنی چه گم شده؟ این خودش الان مجرمه. این بدترین ضربه رو زد به باور مردم. یعنی چی؟ دقت کردی؟ میگه اعلام شد 1000 میلیارد گم شده. خود گم شدن 1000 میلیارد هیچ ضربه‌ای به باور مردم نمیزنه. باور مردم عین آهن استوار و محکمه تا خبرش منتشر بشه. خبرش رو که منتشر بکنن اونجا دیگه ضربه میزنه به باور مردم عین چینی میشکنه و ترک برمی‌داره. چون میدونی که به هر حال این اصل قضیه اصلا هدف اینها در حکومت و حکومتداری همین اینه. هر کی که خبره رو منتشر میکنه مجرمه، نه اونی که مجرمه. سیستم خاصیه. اگر فسادی اعلام بشه، اختلاسی اعلام بشه، مردم به شدت حساس میشن. مردم حساس میشن. مردم حساس میشن. حالا بعد چیکار کرد مردم حساس نشن؟ فساد نکنی؟ نه اون که اصلا از جزو گزینه‌ها نیست. که نمیشه که فساد نکنن که عزیزم. بچه جوری زندگی کنن. یه گزینه دیگه، یه چیزی که فکر کن. چه میدونم؟ مثلا اینترنت رو قطع کنیم که اونم بلدن خودشون. یه چیزی بگین که بلد نباشن. یعنی کلا یعنی راه جدید براشون دادن. یعنی یواشکی دیگه، یه جور پنهانی. آره دیگه. به هر حال باید یه جوری که خبرش منتشر نشه. چون فساد تا وقتی لو نرفته فساد نیست. وظیفه است. وقتی لو میره معلوم میشه فساد بوده. حالا ای کاش این عزیزان این همه دزدی میکنن، این همه پول بالا میکشن. خب اینقدرشو حداقل میدادین یک کلاس زبان که وقتی میرید مثلا توی مجمع بین المللی میتمرگین آفتابه رو نذارین بغل دستتون موقع سخنرانی. Is it main K2? Is the main key to the restoration of security to the region. خیلی واقعا من نمیفهمم. آخه عین الله باقرزاده این متنو که همین الان خودت نشستی بنویسی موقعی که مثلا داشتید مثلا کارهای دیگه تو انجام میدادی، اینا یه هفته قبل نوشتن دادن دستت، پینگلیش، فارسی، مدل‌های مختلف با اعراب بی اعراب همه. خب یه بار امتحانش میکردی جای اینکه بری این ور اون ور اینقدر جفنگ بگی و گنده گوزی کنی. لامصب دیگه ایزی کی رو نمیتونسته کی کوه کی وای زهر مار. خب شادی جان، مهمون امشب انقدر ما بچه‌های با استعداد و توانمند در عرصه‌های مختلف هنری داریم که هر چقدر هم ما این عزیزان رو دعوت بکنیم باز هم ادای دین نکردیم و نتونستیم همشون رو دعوت بکنیم. امشب هم یکی از زنان هنرمند، یکی از موزیسین‌های کار درست و خوش صدا و توانمند مهمون ماست. آزاده اخباری.
خوش اومدی. مرسی که منو دعوت کردی. برم عزیزم. چه گردمند قشنگی هم داری، چه پرنده خوشگلیه. مرسی. اینو از یه مغازه توی برایتون خریدم که هر وقت تو تور بودم فکر کردم که یه سمبل خوب آزادیه. خیلی قشنگ هم هست. اتفاقا همون معنا رو هم میده و تداعی میکنه. چه خبر؟ حال روز چطوره؟ کاروبار چطوره؟ کاروبار خوبه، مرسی. دیگه همیشه در حال آهنگ ساختن و شعر نوشتن هستم و فکر کنم دیگه موزیک دیگه زندگی منه، تو قلب منه و چند ساله چند تا آهنگ در آوردم که ازشون راضی هستم و با یه آرتیستی کار کردم روی میوزیک ویدیو که اونم با دست همه ویدیومو کشیده بود و از کارش خیلی راضی بودم. It's a beautiful life and you're a beautiful sight and it suits me just fine to get lost in your eyes. It's not complicated when I done got what I wanted. No regrets, it's a mystery that just feels right. و دیگه توی استودیوی لندنم کار میکنم، آهنگ میسازم. خیلی گرفتاری پس. برای برنامه‌های مختلف هم آهنگسازی میکنی؟ یعنی برای برنامه‌های تلویزیونی و شبکه‌های تلویزیونی مختلف؟ برای برنامه هنوز آهنگ نساختم، هنوز راهشون پیدا نکردم. پیدا میکنی مطمئنم. امیدوارم. مطمئنم که این اتفاق میفته. خیلی خوبه. چقدر میکشه حالا یه آهنگ، این پروسه آهنگسازی، نوشتن شعر برای تو؟ توی یه روز خوب و اگه احساس خیلی قوی داشته باشم در مورد یه سوژه یا یه احساس، میتونم در عرضه بعد از ظهر آهنگ بسازم. ولی بیشتر یعنی شعرشو بگی، آهنگشو به فارسی یا به انگلیسی؟ به انگلیسی. به انگلیسی. بله. با انگلیسی راحت تر هستی؟ بله، با انگلیسی راحت ترم. البته دوست دارم شعرهای آهنگای فارسی بخونم ولی خودم نمیسازم، یعنی تنظیم میکنم آهنگای قدیمی. بعد حالا میخوای که این کار رو انجام بدی در آینده؟ یعنی دوست داری؟ خیلی دوست دارم، بله. الانم میکنم، یعنی آهنگای قدیمی رو دوباره بازسازی میکنی و بله اجرا میکنی. چه عالی، چه خوب. بله. کار کردی با خواننده‌های ایرانی، با هنرمندای ایرانی؟ من با خیلی از با موزیسین‌های ایرانی خیلی کار کردم و جاهای مختلف برنامه اجرا کردم توی محیط ایرانی. مثل آمریکا دعوت شدم، رفتم دیاسپورا آرتس کنکشن واسه یه شب زنان، موزیسین‌های زنان خوندم اونجا با گلنار شهیار، با الهه سرور، با آریانا وفاداری و خیلی از بله. برای بچه‌ای هستن که همکارشون خیلی خوبه یا مهمون ما بودن یا اجراشون فوق‌العاده بوده بود، تاثیر گذاشته رو ما و مخاطبای دیگه. چه عالی، چه خوب. بله. پس تاثیر میذاره برات مسائل ایران، یعنی با ایران در ارتباطی؟ خیلی درگیری پس با اتفاقات داخل ایران و مسائل مربوط به ایران و تاثیر میذاره رو موزیک داره؟ بله خیلی. من درسته که من اینجا به دنیا اومدم، لندن بزرگ شدم و اینجا درس خوندم، ولی من خودم رو یه ایرانی میدونم و قلبم و همیشه با مردم ایرانی هستش و خواهد بود. و توی اون دوران جنبش سبز چند تا آهنگ ساختم واسه ایران که یکیش هست My Asylum، یکیش هست Sons and Daughters که راجع به بدی جنگ و طعم خوب صلح و آزادی حرف میزنه. To live your life away so reassuringly easy to imagine I was never there in the first place, in the first place, in the first place. Don't you remember my face, remember my face, remember my face.
حالا تو اینجا به دنیا اومدی، موسیقی هم دوست داشتی، توی خانواده‌تون کسی اصلا علاقه‌مند به موسیقی هست؟ اصلا کار موسیقی انجام میده؟ موزیسین باشن؟ علاقه‌مند تو فامیلم خیلی دارم، منتها شما میدونید که جنریشن قبلی تمرکزشون بیشتر روی پزشک و مهندس بود. دقیقاً ولی روی طبابت و مهندسی ساختمون. 3 تا کارهای خیلی مهم. وکیلم هست البته. بله. خودت کدوم آهنگ تو بیشتر دوست داری؟ کدوم فکر می‌کنی اصلا هیت شده کدوم از آهنگات؟ توی اون آهنگایی که ساختم فکر میکنم که آهنگ مورد علاقم هست اسمش هست The Cure که به فارسی میشه درمان و علت این که این آهنگ انقدر دوست دارم اینه که اسانس اون کاری که من انجام میدمه. یعنی چی؟ یعنی تو دکتری پس درمان میکنی؟ یه نوع دکتر محسوب میشه دیگه. یه نوع دکتر محسوب میشه. بله، موزیک برای من درمانه و فکر میکنم که هر موقع که این آهنگ رو اجرا میکنم اگه یه احساس خیلی خوبی دارم و اگه بتونیم از این محدودیت اطرافمون و قید و بندها و اظهار نظر رو یه کمی آزاد بشیم، میتونیم دست بذاریم روی این چیزی که زندگی در اختیار ما گذاشته. یعنی از قضاوت‌ها دور باشیم. البته هنر شکل‌های مختلفی داره و زندگی ما رو به طرف‌های مختلفی میکشه. به اضافه اینکه قضاوت هم من نکته منفی در قضاوت نمیبینم، حتی قضاوت‌های تند و تلخ و فحاشی و اینا هم در واقع میشه گفت یک نگاه متفاوتیه به داستان دیگه. یعنی حالا سلیقه اون نیست، سلیقه‌اش فرق میکنه، اونجوری دوست نداره، از تو خوشش نمیاد، از موزیک خوشش نمیاد. الزاما اینا مسائل شخصی نیست. تو باید کلی بهش نگاه بکنی که این برخورد این فرد نسبت به این نوع مثلا موزیک یا کار هنریه، نه به تو. بعضیا اینو به خودشون میگیرن و فکر میکنن این فردی که داره میگه مثلا موزیک بده یا کار بده داره شخصا به این فرد حمله میکنه و ناامید میشن، بیخیال میشن، کار دیگه ادامه نمیدن، رو کاراشون تاثیر میذاره. امیدوارم این اتفاق واسه تو نیفته برای حالا این نقد هایی که میشه بهت. بله، نه دیگه، آدم باید خیلی فوکس کنه رو موسیقی، برای اینکه برای من همینجوری که گفتم برای من درمانه. اون احساس آزادی که پیدا میکنم یه علامت خیلی قوی هستش که من اون جایی که هستم خوشحال هستم و باید باشم. یعنی آهنگ ساختن و شعر نوشتن دیگه زندگی من هستش. بسیار عالی. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم، در ادامه در خدمت شما هستم. ما همه مشتاقانه منتظریم که برسیم به قسمت اجرای موزیک و اجراش رو ببینیم، از صدای فوق‌العاده‌اش لذت ببریم. ولی خب حالا تا اونجا قبلش از صحبتاش لذت ببریم و ببینیم که اصلا چجوری وارد کار موزیک شد. خب درسته توی خانواده علاقه‌مند به موزیک هست ولی موزیسین نداشتین. چجوری اصلا وارد کار موزیک شدی؟ چجوری حمایت شد؟ خانواده چیکار کردن؟ ببین، من دیگه از 5 سالگی پیانو میزدم، بعد همیشه علاقه داشتم به موزیک. کلاس پیانو میرفتی و میزدی؟ کلاس پیانو یه اتفاقای عکسی دارم من جلوی پیانو هستم. ولی بله، من از کوچیکی خیلی علاقه به موزیک داشتم و تینیجر بودم. مامانم یه روزی اومد خونه با یه گیتار، بعد از اون موقع به بعد دیگه همه شعرامو تبدیل کردم به آهنگ و دیگه درسامو خوندم. مادر پدر رو خوشحال شدم. دکتر شدی یا نشدی؟ البته مامان و اعضای خانواده اینجا هستن، نمیدونم اینو به نظر نمی اومده که می‌خواستن دکتر و مهندس بشی، خیلی داشتن حمایتت می‌کردن برای اینکه موزیسین بشی، درسته؟ بله ببین اینجوری نبوده. حالا شدی دکتر یا مهندس یا نه؟ خب درس خوندی چی خوندی؟ من علوم سیاسی و زبان خوندم. متاسفانه متاسفانه
نه ولی خب علوم سیاسی هم خوبه دیگه. یه جوری میشه به وکیل بین‌المللی ربطش داد. بله. یه جوری میشه. ولی خب به هر حال راضی بودن دیگه. بله. از درسی که خوندی. رفتم پارلمان اروپا کار کردم و بروکسل بودم. واقعا پارلمان اروپا هم کار کردی؟ بله. بابا. ولی ول کردم. چرا؟ پارلمان اروپا تو بلژیک؟ بله. چند وقت اونجا بودی؟ تقریبا 2 سال. ولی سین موزیکش خوب نبود، میخواستم برگردم لندن. پارلمان اروپا کار میکنه از کل بخش موزیکش رو میخواسته بیشتر کنن نمیکردن متاسفانه. خیلی درگیر مسائل سیاسی بودن تو پارلمان اروپا. این معنی نداره اصلا. خب کارش خیلی خوب بود. اون دوران خیلی خوبی بود، برای وزیر کار میکردم و دائم میرفتیم استراسبورگ و اینا. خیلی خوب بود. اما میدونست استعداد موزیک تو میدونست؟ بله اتفاقا بعد از چند سال اومده بود کنسرت های من. جدی؟ بله. چه باحال. دمش گرم. چه باحال بوده. چه آدم در واقع میشه چه رئیس باحالی داشتی. بله خیلی. بعد برگشتم لندن و دیگه تمرکزمو خیلی گذاشتم روی موزیک. گفتم دیگه بسته، بعد همه کارامو روی موزیک فوکس کنم. مامان و بابا که دیگه بچه‌شون رسیده بوده به پارلمان اروپا و داشته اونجا کار میکرده، وقتی اومده خونه گفته من میخوام پیانو بزنم و گیتار بزنم، اونا عکس العملشون چی بود؟ خب دیگه من دیگه تحصیلمو گرفتم، فوق لیسانسمو گرفتم، کار خوبو گرفتم دیگه. گفتم دیگه کاری من وظیفه‌مو انجام دادم. باجو داد. بله. بعدش رفتم که دعوت شدم یه کامپتیشن موزیک، اونم برنده شدم. برنده گیتار خیلی خوب و از اون موقع به بعد دیگه مستقل افتخاراتش رو میگه. همینجورم پشت سر همه خفن‌تر و خفن‌تر هم میشه. خب دیگه از اون موقع به بعد دیگه از اون به بعد فقط یکی دو تا اسکار و امی برد دیگه و کار خاص دیگه انجام نداده. مثل که برای بچه ها کار آموزش موسیقی رو داری، یعنی با بچه ها و کم سن ها کار موزیک رو انجام میداره؟ بله چندین ساله شرکت دارم که به بچه ها موزیک درس میدیم و جدیداً بعد از اینکه خودم بچه دار شدم این کار واسم شیرین تر شده یه جورایی و میبینم که موزیک چقدر تاثیر میذاره روی رشد بچه ها و روحیه‌شون. بچه‌های خودت هم به موزیک علاقه دارن؟ بله. جدی موزیسینن؟ میزنن مثلا ساز یا مثلا میرن به سمت ساز باهاش سر و صدا بکنن؟ چون بعضی بچه‌ها نمی‌کنن. بله خیلی علاقه دارن و خیلی دوست دارن برقصن و توی کار خودم آدم میبینه که حتی یه بچه که هنوز بلد نیست حرف بزنه میتونه موزیک یعنی آواز بخونه، حتی شعر بگه، ریتم بفهمه و واقعا موزیک آدم میفهمه که موزیک یه زبان بین‌المللیه که همه میتونن باش ارتباط برقرار کنن. همینطوره، دقیقاً همینطوره. چند تا بچه این خودتون؟ من چند تا دارم؟ آره نه من خودت چند تا بچه؟ ما 2 تا هستیم. 2 تا. یه دونه دکتر. خب یه دونه دکتر، یه دونه عضو پارلمان سابق اروپا. آره؟ بزرگتر. پس خب یه دکتر داریم تو خانواده پس. بله مامان بابا خوشحالم. خواهر یا برادر؟ برادر. خب خوبه دیگه، الان دیگه قشنگ تمام آرزوها برآورده شده و کاری نبی تمام خندیدن اصلا خیالشون راحت شد. حالا تا حالا شده به فارسی هم شعر بگی؟ میتونی بگی؟ حالا ممکنه استفاده نکرده باشی، مثلا امتحان کرده باشی، امتحان بکنی که به فارسی آهنگ بسازی. من خیلی دلم میخواد ولی جرئت ندارم که به فارسی آهنگ بسازم، برای که اونقدر فارسی خوب خیلی خوبه. اینقدر گفت فارسی بعد من نمیدونم فلان امتحان تمرین میگه سوالا رو بدین ولی همه رو میگی دیگه. به خوبی داری صحبت میکنی. هیچ شعری نداری به فارسی؟ اون تمایی که من دوستم راجبشون حرف بزنم با زبون روزانه نمیشه حرف زد. میدونی چی میگم؟ یعنی تمای مثلا منظورت اشعار فارسیه که نمیشه خیلی عامیانش کرد و مثل صحبت‌های روزمره‌اش کرد. بله. تو این یه بحثی بود که خب مثلا قبلا هم مثلا می‌کردن که آقا مثلا نمیشه. البته میشه. کی گفته نمیشه؟ همه چی میشه. ما عادت نداریم. یا ما چون ندیدیم فکر می‌کنیم چون ما مثلا اینو
ما امتحان نمی‌کردیم یا ندیدیم یا ما مثلا دنبال نمی‌کردیم، پس بنابراین این یا غلطه یا درست نیست یا مربوط به ما نیست یا ما اگه انجام بدیم برامون بده. نه اصلا اینجوری نیست. یعنی معنی نداره. شاید امتحان کنم. امتحان حتما همین امشب که رفتی خونه اولین اثر خودت رو خلق کن بفرست، ما گوش بدیم ببینیم چه جوریه، که اگه خوب بود که مطمئنم خوبه دعوتت کنیم بیای حداقل اجراش کنی برامون. خب من هر وقت کوچیک بودم مامان بابام همیشه موزیک ایرانی خب تو خونمون بود و برای همین من آهنگای خیلی قدیمی ایرانی دوست دارم، مثل هایده و داریوش و لجند های مختلف. بی تو در هر گلشنی چون بلبل بی آشیان دیوانه بودم، سر به هر در می زدم آنگز پا افتاده در میخانه بودم، گر به کنج خلوتی دور از سر خلق جهان بزمی به پا شد. یه جای خیلی مخصوصی تو قلبم هست واسه موزیک قدیمی. دوست دارم آهنگای قدیمی رو تنظیم کنم و یه جورایی چه عالی. پس امروز میخونی برام. پس امشب برام میخونی. یکی از همونایی که خودت تنظیم کردی؟ بله. یکی از قدیمی‌ها، یکی از باحال‌تریناش کدومه؟ اونی که خودت دوست داری. یه دونه آهنگ که براتون امروز اجرا میکنم مرا به بوسه. به به به. بسیار زیبا. بسیار زیبا. پس ما مشتاقانه منتظریم که اجراتو ببینیم. مرسی. دمتون گرم. امیدوارم که دوست داشته باشین. و خیلی حال کردیم. امیدوارم که همینجوری موفقیت پشت موفقیت به سراغت بیاد و ما پوز بدیم دیگه. یه فامیل داشتیم مثلا اتحادیه اروپا کار می‌کرد. تشویقش بکنین. در خدمت خدا نگهدار، که میروم به سوی سرنوشت. بهار ما گذشته، گذشته ها گذشته، منم به جستجوی سرنوشت. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo tenerte y perderte después. دلبر زیبا امشب برای تو میمانم، در پیش تو میمانم تا لب بگذاری بر لب من. دلبر زیبا از برق نگاه تو، اشک بیگناه تو روشن سازد این امشب. دلبر زیبا امشب بر تو میمانم،
پیش تو میمانم تا لب بگذاری بر لب من دل بر زیبا از برق نگاه تو اشک بیگناه تو روشن سازد این امشب Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Ah, bésame, bésame mucho, que tengo miedo tenerte y perderte después. مرا ببوس برای آخرین بار تو را خدا نگهدار که میروم به سوی سر نوشت بهار ما گذشته گذشته ها گذشته منم به جستجوی سر نوشت منم به جستجوی سر نوشت بسیار زیبا، بسیار زیبا تقدیم به همه گلهای پرپر وطن. به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدوارم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. پشت صحنه‌ها و ویدیوهای متفرقه رو تو کانال یوتیوب من میتونید تماشا بفرمایید. پست مربوط به برنامه امشب هم اگر نظری، پیشنهادی یا صحبتی دارید میتونید اینستاگرام شادی جان و اینستاگرام بنده زیر پست مربوط به برنامه امشب نظرتون رو بنویسید. شبتون